السلام عليك يا فاطمة السلام عليك يا فاطمة الزهراء السلام عليك يا صاحبة دمعة الساكبة السلام عليك يا صاحبة الأضلاع الكثيرة السلام عليك أيتها الحزينة الساكنة يا علي غسلني في الليل يا علي كفني في جوف الليل غسلني ولكن ارعي عيالي يا علي روایت داریم موقع که امیر المومنین میخواستش یه جنازه کنه چند بار اومد تشییع جنازه کنه داشت میشنید این نامردا میخوان نبش قبر کنن اومد صدای اصحاب زد همه اومدن تو نیمه شب الان میخواد جنازه بیرون خونه بره یه طرف حسن و حسین یه طرف عبدالله و جعفر امیر المؤمنین امیر صبر بود اما خدای متعال فرستاد جبرائیل که کمک امیر المؤمنین کنه چرا؟ آخه بابا اگه دار دنیا بره پدر خیمه غلاف خیمه است اما مادر اگه بره خونه که تو امیر المومنین خونه که تو مدینه هست چرا صداش میزنن خونه حضرت زهرا دلیل داره مادر اگه بره انگار خیمه از خونه میفته دلیلش کجاست ببین حسن تو مدینه است حسین تو کربلاست امیر المومنین تو نجف زینب تو شام نمیخوام وقتت بگیرم جنازه اومد بیرون جنازه از یه طرف داره میره اما یه خانومی کنار در خونه ایستاده کیه این خانوم؟ جنازه مادرمو کجا دارین میبرین وای به حال قلب عممون زینب مادر اگه بره زدار دنیا دیگه حتی بابا یتیم میشه کسی نیاد بگه تو خیلی مردی حتی 1000 مرد یتیم میشه حتی 1000 مرد یتیم میشه سایه مادرم از سر من بلند نکنی زندگی من بعد از این چادر خوش رنگ نکنی سایه مادرم رفت دنیا رو نمیخواد آخرای عمرم دیگه من مرد صدا نزنی
آی درد دلم به کی بگم، آخه من مادر ندارم، از آخر عمر صدات زدم، آخه الان فهمیدم یتیم دارم. زینبم اینقدر گریه نکن، آخه بی مادر شدی، الان فهمیدم که ما بی مادر شدی. اما اصل روزای فاطمیه اینه، برات میگه هیچ کس روزه خون نمیشه الا امام حسن. خودش تو کوچه بوده، خودش که همه چیز دیده. منم الان یه طلبی دارم، یه حاجتی دارم، میخوام همه صدا بزنیم به نیت امام حسن. اما بعد از این صدا میخوام خود صاحب عزا بخونه، همه صدا بزنیم یا فاطمه یا زهرا. یا صاحب عزا امام حسن بود، منم میخوام یه بیت از صاحب عزا اون بخونه برام. یا فاطمه مثل امام حسن باید یه بیت امام حسنی بخونه، یه بیت امام حسن هم علامات به قربون جماله. یا گلبرین، یا گلبرین. سلام مادر به قربون جماله، فدای خم ابرو تو خد کماله. شنیدم کامت چون جان سپردی، گل ام البنین شیرم حلاله، داد بیداد صدات زدم نفس آخر، خیلی بده برام مرد. صدات زدم نفس آخر، ببخشینا خیلی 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 زدن مرا. گفتم عمه بابامو کجاست، خیلی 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 زدن مرا. صدات می زدم منو با عصا می زدن، صدات می زدم منو با کعبه می زدن، اما لا فراق فراق زینب و الحسین. نشستید دارید گریه می کنید کنار عزیزتون، روایت میگه اومد مادر کنار بدن حسین، داره میبینه بدنی که سر نداره. کی سرتو جدا کرده پسرم مادرم؟
مادرم السلام عليك يا من قطع بدنه إربا السلام عليك يا من دفنه أهل القرى السلام عليك يا صاحب الدمعة السكينة يا أبو عبد الله السلام على الحسين إن شاء الله مادر ما كان اسمك العظيم الأعظم يا الله انشالله هیچ پسری بی مادر نباشه اونایی که مادر از دست دادن خدا رحمت کنه انشالله چادر سایه مادرمون فاطمه رو چادرشون باشه انشالله هیچ مردی نبینه مادر زمین بیفته اللهم خذ من عمرنا واطل في عمر امهاتنا الحمد لله على عظيم رزيتي الحمد لله الذي جعل مودتنا في رزق آبائنا الحلال وحبهم في حليب أمهاتنا الحمد لله على نعمة الولاية بسم الله الرحمن الرحيم أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعا باسمك العظيم الأعظم يا الله يا الله يا الله يا محمد يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا علي يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا حسن يا حسين يا صاحب الزمان أدركنا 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 غدنا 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 اللهم انصر الإسلام والمسلمين لا سيما أخوتنا في أراضي المقام اللهم ارحم جميع شهدائنا وارحم جميع موتى المسلمين والمؤمنين لا سيما من ولدوا وتربوا على حب أمير المؤمنين وخدمة فاطمة يا الله يا عظيم يا رحيم يا رحمن اجعلني من أهل الجهاد في هذه الدنيا والآخرة بسم الله الرحمن الرحيم تأخذ بروحها عند مقام أمنا فاطمة اللهم كن لوليك حجة حسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين ورحم الله من يقرأ الفاتحة قبلها والصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد
هر کسی که فاتحه بخونه با نیت حضرت زهرا و ام البنین با نیابت از من.